امشب در 24 خبر فوری، یک منبع غربی گفته موضوع حذف نام سپاه پاسداران از گروه‌های تروریستی در مذاکرات هسته‌ای از روی میز برداشته شده. جزئیات جدیدی از دور تازه چانه‌زنی‌های احیای برجام تا لحظاتی دیگه از خبرنگارمون احمد صمدی از محل مذاکرات در وین. فرود موشک‌های چینی در آب‌های نزدیک تایوان و ژاپن، تنش بی‌سابقه در منطقه و نگرانی از وخامت اوضاع. گفتگوی مشاور امنیت ملی جو بایدن با مسیح علی نژاد. جیک سالیوان گفته ایالات متحده در کنار علی نژاد و همه اونهایی است که برای حقوق برابر می‌جنگند. و ماهواره روسی با اسم ایرانی. مسکو میگه ماهواره خیام رو روس‌ها ساختن. از واشنگتن دی سی این 24 است با فرداد فرحزاد. به نام سپاه از فهرست سازمان‌های تروریستی، هرچند بعضی منابع غربی گفتن که این موضوع از مذاکرات حذف شده. رئیس سازمان انرژی اتمی ایران هم گفته شرط از سرگیری نظارت اضافی آژانس بین‌المللی انرژی اتمی کنار گذاشتن همه موارد اتهامی آژانس. تهران گفته برای مذاکره در مورد متن پیشنهادی جوزف بورل به وین اومده، اما یک دیپلمات ارشد اروپایی به ایران اینترنشنال گفته تصمیم گیری در این مورد به عهده اتحادیه اروپا نیست. احمد صمدی خبرنگار ما از وین با ماست. احمد، چه میدونیم در مورد اینکه موضوع حذف سپاه پاسداران از لیست گروه‌های تروریستی از میز مذاکرات برداشته شده؟ نه تنها نام سپاه پاسداران از روی میز برداشته میشه، یعنی حذف اون از فهرست گروه‌های تروریستی وزارت خارجه ایالات متحده، بلکه چند مورد دیگه هم در عین شگفتی باید بگم که بر اساس گفته‌های این دیپلمات ارشد اروپایی در واقع برداشته شده. خب اول اشاره بکنم به اینکه دور دوم مذاکرات علی باقری کنی با انریکه مورا لحظاتی پیش تموم شد و محل رو ترک کردن. موقعی که تو داشتی تیترهای خبرها رو می‌خوندی، هیئت ایرانی اینجا رو ترک کرد. اما مسئله‌ای که وجود داره، خب اونطور که این دیپلمات ارشد اعلام کرده، در واقع جمهوری اسلامی ایران پذیرفته که در واقع نام سپاه در فهرست گروه‌های تروریستی بمونه فعلا و حل و فصل اون رو به مذاکرات مستقیم بین ایران و ایالات متحده موکول بکنه. اما بعد از اون باید بگم مسئله‌ای که خیلی مقامات جمهوری اسلامی ایران روش تاکید داشتن، مسئله ضمانت‌های سیاسی بود که همواره جمهوری اسلامی تاکید داشت که باید ایالات متحده تضمین بده که دیگه از برجام خارج نمیشه. حتی پا رو فراتر گذاشته بودن، می‌خواستن که دولت بعدی ایالات متحده این تضمین‌ها رو باید بپذیره از همین الان. به نظر میاد که جمهوری اسلامی ایران بر اساس گفته‌های این مقام ارشد اروپایی در واقع گفته که ایران پذیرفته که در واقع از این درخواست ضمانت‌های سیاسی صرف نظر بکنه. البته اون چه که در واقع مد نظر هست، در واقع در پیش‌نویسی که آقای جوزف بورل ارائه داده، مسئله تضمین‌ها به گونه‌ای هستش که به گفته این مقام ارشد دیپلماتیک در واقع جمهوری اسلامی ایران پذیرفته مسئله رو و گفته که نسبت به این موضوع مشکلی نداره. اما مسئله بعدی که تو در خبرها بهش اشاره کردی، مسئله اختلافاتی هست که ایران با آژانس بین‌المللی انرژی اتمی داره. خب تقریبا چند سالی هستش که آقای رافائیل گروسی از جمهوری اسلامی ایران میخواد که پاسخ بده در خصوص دو مرکزی که در واقع اعلام نشده هستش، فعالیت هستی در اونجا اورانیوم با منشأ انسانی پیدا شده و در چند روز اخیر دیده بود که مقامات جمهوری اسلامی ایران تاکید داشتن که باید این موضوع حل و فصل بشه. یک بار گفتن که بر اساس برجام در سال 2015 حل و فصل شده. خب اما حالا تاکید میکنن که در یک روز گذشته تاکید میکنن که اگر این موضوع از روی میز برداشته نشه، مسئله برجام حل و فصل نخواهد شد و گفته بودن که حتی دوربین‌های آژانس رو هم اجازه نخواهیم داد که وصل بشن. حالا امروز این خبر رو ما شنیدیم که در واقع جمهوری اسلامی ایران پذیرفته که این مسئله اصلا ارتباطی به برجام نداره و قرار هستش که در چارچوب آژانس بین‌المللی انرژی اتمی این مشکل رو با حل کنه و دیگر اون رو وارد مسئله برجام نکنه. اما مسئله‌ای که هست اینه که این خبرهای شگفت انگیزی که امشب داره مطرح میشه خیلی مغایر هست با صحبت‌های روزهای گذشته مقامات جمهوری اسلامی ایران و رسانه‌های مرتبط با اونها و نکته‌ای که وجود داره. حالا باید ببینیم که از طرف ایالات متحده چه واکنشی خواهد بود و اینکه آیا در روزهای آینده مقامات آمریکایی هم پیش‌نویس رو که آقای جوزف بورل ارائه کرده او هم خواهد پذیرفت یا اینکه نه همچنان این خبرهایی هستش که فقط در سطح به خبرنگاران اعلام شده و بعدا ممکنه که بر اساس معادلات مورد پذیرش قرار نگیره.
احمد، نمیخوام از خبر جلو بزنم و نمیخوام پیشبینی بکنم، طبیعتا اطلاعات زیادی هستش که ما ازش بی اطلاعیم، اما آن چیزی که این دیپلمات‌های غربی به خبرنگارا اونجایی که تو هستی در وین گفتن اگر درست باشه، یعنی ایران بحث سپاه پاسداران رو کنار بذاره و موضوع تضمین‌های این که ایالات متحده در دولت‌های بعدی هم از این توافق خارج نشه دیگه موضوع جنجال برانگیزی بین دو طرف نباشه، در واقع به نظر میاد اون پاشنه آشیل‌های اصلی که مانع از احیای برجام شده از میز مذاکرات حذف شده، نه؟ یعنی به نظر میاد یک قدم خیلی نزدیک شدن به یک توافق احتمالی. دقیقاً همینطوره. یعنی در واقع باید بگم که نه تنها در خصوص تضمین‌ها، مسئله تضمین‌های دولت بعدی، حتی به نظر میاد از تضمین‌هایی که از دولت بایدن می‌خواست رو هم اونها هم کنار گذاشته و اونطور که گفته شده در واقع تضمین‌هایی که در متن پیشنویس آقای جوزف بورل گنجونده در واقع به نظر میاد که به گفته این دیپلمات از طرف جمهوری اسلامی ایران پذیرفته شده هست و دیگر اون مسائلی که تو گفتی دقیقاً آره پاشنه آشیل مذاکرات به نظر میاد رفع شده و احتمال هستش که در روزهای آینده شاهد اخبار جدیدتری باشیم. تحولات مهمی هست. احمد صمدی خبرنگار ما اونجا در وین داره دنبال میکنه، مطمئنم که در برنامه‌های بعدی خبری هم جزئیات بیشتری به ما خواهد داد، ولی فعلا از تو ممنونم احمد صمدی از محل مذاکرات در وین. اینجا در آمریکا هم رسانه‌های آمریکایی و اسرائیلی نوشتن که مقامات این دو کشور امید چندانی به نتایج این دور از مذاکرات ندارن. آمریکا پیش از این گفته بود که حتی مطمئن نیست که ایران تمایلی به توافق داره یا نه. کانال 11 اسرائیل به نقل از مقامات این کشور نوشته بود که دلیل بازگشت ایران به مذاکرات کم کردن عصبانیت مقامات غربی ایران، اما به نظر میرسه که کماکان روی دو موضوع سپاه و پرونده اتهاماتش در آژانس تاکید میکنه، هرچند با اطلاعاتی که الان شنیدید و احمد صمدی گفت به نظر میاد که میتونه تمام این معادلات عوض بشه. محمد اسلامی پیشتر گفته دوربین‌های نظارتی به شرطی روشن میشن که همه موارد اتهامی علیه ایران در آژانس حذف بشه. شهید ثالث روزنامه‌نگار و تحلیلگر مسائل سیاسی از کالگری در کانادا با ماست. آقای شهید ثالث، نمیدونم گزارش خبرنگار ما رو شنیدید یا نه، اما گفت که تعدادی از دیپلمات‌های غربی اونجا به خبرنگاران گفتن که به نظر میرسه که احتمالاً موضوع حذف نام سپاه پاسداران از لیست گروه‌های تروریستی و تضمین بقای برجام در دولت‌های بعدی آمریکا کم و بیش مورد توافق دو طرف بوده، از میز مذاکرات برداشته شده. اگر این درست باشه که اگر بزرگی هست، به نظرتون چقدر به یک توافق احتمالی نزدیک شدیم؟ ببینید من یک توضیح بدم. آقای امیر عبداللهیان، من اتفاقا داشتم توی نوشته ها دنبال همین مسئله میگشتم. آقای امیر عبداللهیان حدود 1 ماه پیش در مورد قرار گرفتن سپاه در لیست سازمان‌های تروریستی آمریکا و اصرار ایران بر خروج اون، من الان عین جمله ایشون رو میخونم. در واقع موضوع قرار داشتن سپاه در لیست تروریستی آمریکا یک مسئله فرعی است که از طرف لابی اسرائیل بزرگنمایی شده است. مدت هاست که اصلا این مسئله حل شده و من تعجب میکنم که چرا 2 مرتبه این مطرح شده. ایران، شما حتی اگر به نوشته های صبح صادق که ارگان رسمی سپاه است برگردید، تمام فشار رو مسئله تضمین هستش. همین آخرین شماره که منتشر شدش، مقاله که در این خصوص نوشته بودن این بود که توافق در انتظار تضمین، این تیترش بود. بنابراین نکته اصلی این هستش، اون چیزی که من اطلاع دارم که در پیشنهاد آقای بورل بوده این هست که دولت بایدن چون قبول نمی‌کرد تضمین بده که حتی در دوران ریاست جمهوری آقای بایدن در قرارداد بمونه، ظاهراً این گنجونده شده در پیشنهاد آقای بورل و آمریکا قبول کرده که حداقل در دوران ریاست جمهوری آقای بورل تا سال 2024 از برجام خارج نشه و به نظر من این قدم بزرگی هستش، چون آقای محمد مرندی هم گفته بود که تا این مسئله حل نشه ما نمیتونیم به جلو حرکت بکنیم. بنابراین اگر این موضوع حل شده باشه، منم معتقدم که امکان این که شاید به یه توافقی برسن بالا باشه، بیش از 50%. آقای شهید ثالث، چقدر فکر میکنید که هر دو طرف، هم آمریکایی ها و هم ایرانی ها، اگر این توافق به نتیجه برسه از روی استیصال ناچار میشن که به این توافق تن بدن؟
چرا دقیقاً این حرفی که شما میزنین درست هستش. ببینید ایران غیر از مسئله فروش نفت که الان داره نفت رو میفروشه، حتی اویل پرایس هم یه گزارش داشت که چند روز پیش که ایران برگشته به بازارهای نفتی، ولی غیر از اون ایران 120 میلیارد دلارش بلوکه شد. این حرف خانم الینا دوهان هستش که به ایران رفته بودش، نماینده سازمان ملل در مسائل حقوق بشری. خب این 120 میلیارد دلار خیلی گره میتونه از ایران باز بکنه. از اون طرف امریکا گرفتار این مسئله قیمت نفت هستش، مسئله اوکراین هستش، هرچند که قیمت نفت شروع کرده سیر نزولی رو طی کردن، ولی به هر صورت فشاری رو آمریکا هستش و اینها دلشون میخواد یه جوری بشه که ایران برگرده، نه تنها مسئله هسته‌ای حل بشه، بلکه برگرده به بازار نفت و یه مقدار این فشار از قیمت‌های نفت کاسته بشه. اما اون چیزی که من میبینم اینه که اصولا این قرارداد این توافق قرارداد هر چی که اسمشو بذاریم یه توافق بی‌ثباتی هستش، برای اینکه درگیری ایران با آمریکا، جمهوری اسلامی با آمریکا بر سر یک موضوعی هستش که قابل حل نیست و مسئله اسرائیل. و به نظر من حالا اگر هم در نوامبر کنگره، هر دو مجلس کنگره به دست جمهوری خواهان نیفته، شاید سال 2024 ریاست جمهوری بیفته و به هر صورت این توافق پایداری نیستش، چون که درگیری ایران با آمریکا مسئله ریشه داری هستش و بازم امکان فروپاشی این هست حتی اگه الان توافق بشه. آقای شهید ثالث، من به نقل از یکی از روزنامه‌نگاران غربی که الان در وین هست دارم این رو میگم و او هم داره نقل قول میکنه از مقامات غربی و میگه که ایران با آنچه که در متن فعلی در مورد تضمین وجود داره راضی هست. به نظر میرسه که یک تحول بزرگ در اینجا صورت میگیره. آقای شهید ثالث اینطور منم که میگم بله، برای اینکه آقای بورل گفته که امریکا، اینجوری که اطلاعاتی که من دارم، امریکا قبول کرده که در دوران ریاست جمهوری آقای بایدن خارج نشه از برجام و حتی من شنیدم که این سوال هم پیش اومده که خب اگر کنگره در نوامبر به دست جمهوری خواهان بیفته چی؟ که گفتن همون داستان سال 2015 که وتو کردش آقای اوباما مسبب سنارو، اون دوباره ممکنه تکرار بشه و بنابراین ما تضمین میکنیم تا آخر دوره ریاست جمهوری آقای بایدن حداقل از برجام خارج نشه. ممنونم از شما. شهید ثالث، روزنامه‌نگار و تحلیلگر مسائل سیاسی از کانادا با ما. اجازه بدید بریم به کاخ سفید. تصاویر زنده داریم از صحبت‌های جان کربی، هماهنگ کننده ارتباطات استراتژیک شورای امنیت ملی آمریکا. و هر موقع که لازم باشه راهنمایی‌های لازم رو، راهنمودهای لازم رو انجام میده و به خودش مستقیما صحبت کرده با افراد مختلف در این زمینه و میخواد که ادامه بده در این زمینه و صحبت‌های لازم رو انجام بده و مذاکرات رو انجام بده. من متاسفانه هیچ در این زمینه اطلاعاتی ندارم و نمیدونم که آیا چه کسایی رو بهشون زنگ زده و آیا صحبت کرده در این زمینه با کسی دیگه یا نه. رئیس جمهور راحت در این زمینه، در زمینه این در واقع پیشنهادی که ما دادیم و به اونها دادیم، این پیشنهاد رو ما میخواد از روسا که این رو قبول کنن، این و پیشنهاد مور و بریتنی رو برگردونیم به خونه. اون پیشنهادی که شما دادین به روسا، چه پیشنهادی دادین؟ آیا روس‌ها در واقع پاسخ ندن تا الان؟ این آیا باعث فشار میشه؟ آیا چیزی رو میخواین تغییر بدین؟ ایشون هنوز خونه نشدن، پول هنوز اینجا نیست و در واقع هنوز موفق نشدیم. ما نمیخوایم بگیم که در واقع یک راه مستقیم برای این کار وجود داره، ولی این کار رو خواهیم کرد و اینها رو به خونه برمیگردونیم و میخوایم که همه مردم امریکا و حتی مردم جهانی مسئله خیلی جدی گرفتن. میخوایم که این رو جدی بگیرن و میخوایم که بدونن که ما این پیشنهاد رو دادیم به روس‌ها و اونها این دیگه بستگی به اون داره که آیا قبول بکنن یا نه. و یه روز بعد از اون بود که در واقع روس‌ها شروع کردن به صحبت کردن، حتی به صورت عمومی. این رو میخوام بدونن.
این در واقع نگاه کردن 30 روزه به نگاه کردن مرور 30 روزه به پالیسی ها یا از چیزی رو در این زمینه تغییر کرده. من هیچ در دستورالعمل در واقع آگاهی لازم رو ندارم. همچنین در مورد این اطلاعاتی که اخیراً از حالت طبقه بندی شده خارج شدن، شما میتونین که در این زمینه چیزی بگین که در مورد حمله‌ای که من این چیز رو که در واقع بر اساس اون چیزی که به من داده شده میتونم صحبت بکنم. ما معتقدیم که روس‌ها و مقامات روس میخوان که اطلاعاتی در این زمینه وجود داره رو تکذیب بکنن و به دروغ بندازن و در واقع اطلاعات دروغ رو در این زمینه شروع بکنن. در مورد حمله‌ای که به اوکراین انجام داده و حملاتی که روی نیروهای اوکراینی انجام داده، اونها میخوان که نیروهای اوکراین رو متهم بکنن به کارهایی که انجام دادن و اونها رو کارهایی که خودشون انجام دادن به عهده اونها بذارن. اینها در شواهد دروغی رو، مدارک دروغی رو اونجا کار گذاشتن و انتظار داریم که در این زمینه روس‌ها به سمت جلو پیش برن و در اخبار این مسئله در واقع بیشتر منعکس بشه و در آینده می‌خوایم که فکر می‌کنیم که رپورت‌ها و گزارش‌ها رو در این زمینه ببینیم. موقعی که شما میگین که ایالات متحده آماده است که با چین هر کاری که انجام بده برای مقابلش وایسین، آیا شما فکر میکنین که آیا شما منظورتون نظامی هم هست؟ من دارم میگم که ما آماده هستیم برای هر چیزی که چین بخواد انجام بده. ما به طور کلی آماده ایم. من نمیخوام وارد جزئیات این مسئله بشم. بذار اینو بگم که موقعی که ما میگیم آماده ایم، این تمام ابزار رو در بر میگیره، تمام ابزاری رو که ما داریم که در قدرت دولت هست. مسئله فقط نظامی نیست. ما توانایی های قوی نظامی داریم، این کاملا درسته. همچنین دوستانی رو داریم و متحدین رو داریم و همچنین ما ابزارهای اقتصادی هم داریم و همچنین ابزارهای دیپلماتیکی رو هم داریم در این زمینه که چیزای خیلی زیادی هستن که ایالات متحده میتونه استفاده بکنه اگه فکر کنیم که نیاز داریم این کارو بکنیم. اما مسئله اینه که نباید انجام بدیم. این دلیلی وجود نداره که این بحرانی رو که ساخته شده وجود داشته باشه. لزومی نداره که این بحران ساختگی وجود داشته باشه. اینا گفتن که در واقع میخوان که اونها دارن میگن، چینی‌ها دارن میگن که ما اعتراض میکنیم. این یک اعتراض به حرکت سفر نانسی پلوسی، ولی این در واقع یک بهانه است از نظر ما برای اینکه بتونن به یک سطح جدیدی از بحران برسن. در واقع به سطحی که اینا فکر میکنن که میتونن مسائل رو اونجا حفظ کنن برای خودشون. ما نمیخوایم این مسئله رو قبول بکنیم. نمیخوایم که در واقع یک وضعیت موجود جدید رو اونجا قبول بکنیم و میخوایم مسئله به قبل برگرده. نشانه های وجود داره که هر چیزی بین اون دوتا وجود. با توجه به وضعیت کنونی، آیا دوتا رئیس جمهور چیزی رو انجام میدن؟ دیداری چیزی؟ هیچ کسی این رو رد نمیکنه. ممکنه این امکان وجود داشته باشه. There's reporting that the Biden administration is lobbying against legislation that would designate Taiwan as a major non-NATO ally. به نظر میرسه که یک شایعه‌ای وجود داشته باشه که ما میخوایم که تایوان رو به عنوان یک متحد غیر ناتو در واقع اعلام بکنیم. آیا همچین چیزی وجود داره؟ میشه در مورد این زمینه صحبت بکنین که من فکر میکنم که با توجه به این طرحی که وجود داره، در مورد این طرح من باید خدمتتون عرض کنم که ما میخوایم که در این زمینه خیلی کامنت هایی رو در ملأ عام نظرهامون رو در ملأ عام بیان نکنیم، اما این میخوایم بگیم که در واقع یک حمایتی از دو حزب وجود داره برای اینکه ما از تایوان حمایت بکنیم و پشتیبانی خودمون رو از تایوان ادامه بدیم. اما نمیخوام در مورد این مسئله که هنوز به وجود نیومده و پروپوزال قبل از اینکه اصلا چیزی اتفاق بیفته در موردش صحبت بکنم. من این روابطی که ما با تایوان داریم امکان داره که به ما این امکانات رو میده که
بتونیم در واقع حمایت خودمون رو به لحاظ امنیتی و همچنین مثلا به عنوان مثال از نظر سلاح فروش سلاح این رو به این ترتیب کمک بکنیم به اونها و اونها رو حمایت بکنیم. ما این مسیر رو در واقع ادامه خواهیم داد به کمک‌های خودمون و این کمک رو این امکان رو این قدرت رو به دولت میده که بتونه این مسئله رو ادامه بده. در مورد این ICBM تستی که شما کنسل کردین، چرا تصمیم گرفته شد که این تصمیم کنسل بشه؟ آیا این تصمیم رئیس جمهور بود؟ میشه در مورد این مسئله بیشتر توضیح بدین جزئیاتش؟ بله حتما. قبل از هر چیز باید بگم که کنسل نشده، این فقط به تأخیر افتاده شده و برای یک مدت خیلی کوتاهی هم به تأخیر انداخته شده. نمیخوام بگم که دقیقاً چه تاریخی خواهد بود، اما یک تاریخ مشخصی وجود داره که برای اون تاریخ به عقب انداخته شده، برای یک مدت کوتاهی هست. پس در واقع این قرار اتفاق بیفته، چرا که در واقع برای یک مدت غیر مشخص عقب افتاده نشده و هیچ تأثیری هم روی آمادگی هسته‌ای ما نخواهد گذاشت. تصمیم این مسئله در زمینه‌ای که در کانتکست و زمینه‌ای درست شد که این بحران به وجود آورده. می‌دونین که خیلی گرم شده اوضاع و خیلی بحران بالا گرفته و ما رئیس جمهور خیلی در این زمینه اطمینان داره که میتونن چند روزی این آزمایش باقی بمونه، چرا که ما این نیروی هسته‌ایمون، توانایی هسته‌مون خیلی بالا هست و این اطمینان رو داریم، چرا که ما می‌خوایم که نشون بدیم که هیچ خب صحبت‌های جان کربی رو می‌بینید در کاخ سفید، مسئول هماهنگی استراتژیک ارتباطات شورای امنیت ملی آمریکا که عنوانی بسیار طولانی است و مدتی است آقای جان کربی اون رو یدک می‌کشه. دیدید که بیشتر صحبت‌هاش در مورد تایوان بود. حین صحبت‌های آقای جان کربی داشتم به آژانس‌های خبری و خبرنگاران در وین نگاه می‌کردم. همونطور که در ابتدای برنامه هم احتمالاً متوجه شدید، تحولات مهمی در اتریش در جریان هست درباره مذاکرات احیای برجام. یک دیپلمات مهم غربی به خبرنگاران در وین اتریش گفته که فکر میکنه احتمال یک توافق هسته‌ای بین ایران و غرب حالا دیگه بسیار جدی وجود داره، هرچند او گفته که مشکلاتی همچنان پابرجا هستند. دو موضوع مهم، یعنی حذف سپاه پاسداران از لیست گروه‌های تروریستی ایالات متحده آمریکا، آنطور که این دیپلمات غربی به خبرنگاران در اتریش گفته، به نظر میاد که دیگه محلی از اعراب نداره، از میز مذاکرات حذف شده. موضوع مهم بعدی، تضمین‌های سیاسی که ایران از ایالات متحده میخواد که همچنان دولت این کشور در توافق احتمالی آینده باقی بمونه و مثل کاری که آقای ترامپ کرد از توافق خارج نشه. به نظر میرسه که ایران تضمین‌ها رو دیگه نمیخواد، هرچند گفته شده که تضمین‌هایی در متن نهایی توافق که جوزف بورل میدونید همین تازگی به طرفای ایرانی و غربی داده، به شکلی ظاهراً این تضمین در اون منعکس شده. نمیدونیم جزئیاتش چه هست. هم از مهمان پیشین برنامه شنیدید گمان زنی این هستش که احتمالاً دست کم در دوران زمامداری آقای بایدن سر جاش خواهد موند. بنابراین تحولات در مورد موضوع احیای برجام بسیار جدی هست. حالا در بیان خبرنگار ما در اتریش داره دنبال میکنه، اینجا در اتاق خبر ایران اینترنشنال هم داریم دنبال میکنیم. به محضی که جزئیات بیشتری به دستمون بیاد حتما شما را هم در جریان میذاریم. اما بریم فعلا سراغ خبرهای دیگر. بزرگترین رزمایش چین در 25 سال گذشته در اعتراض به سفر نانسی پلوسی به تایوان ادامه داره. جنگنده‌های چین تا به حال دست کم 22 بار حریم هوایی تایوان رو نقض کردند. تلویزیون دولتی چین گفته بیش از 100 جت جنگنده و بمب افکن و 10 ناو جنگی ارتش در این رزمایش حضور دارند. به گفته وزارت دفاع تایوان، شلیک موشک‌های چینی به تنگه تایوان سیستم‌های دفاعی این جزیره رو فعال کرده. دلیل اصلی تنش‌ها در تنگه تایوان اینه که امریکایی‌ها با نادیده گرفتن مخالفت شدید چین سومین مقام ارشد سیاسیشون رو به اینجا فرستادن. این سفر به طور جدی اصل چین واحد و حاکمیت و تمامیت ارضی ما رو تضعیف میکنه. من دوباره تاکید میکنم که چین به شدت با هر گونه تحرکات جدایی طلبانه و مداخله نیروهای خارجی برای استقلال تایوان مخالفه. ما هرگز اجازه این کار رو نخواهیم داد. کسایی که به فکر همچین چیزی هستن
حتما پیامد کارشون رو خواهند دید. وزارت دفاع تایوان ارتش چین رو متهم به محاصره دریایی و هوایی تایوان کرده. آرش علایی از کنگره آمریکا با ماست. آرش، بی سابقه است میزان نیروهای نظامی، ناف‌های جنگی و موشک‌هایی که چین در اطراف این جزیره داره جولان میده. بله، و زندگی عادی رو در تایوان کامل مختل کرده. همونجور که تو گفتی، وال استریت ژورنال هم گزارش میده که این آزمایش دفاعی که در 6 منطقه دور تایوان داره برگزار میشه در آبهای مجاورت تایوان، در بعضی اوقات با آبهای خود کشور تایوان هم همپوشانی داره. تلویزیون دولتی فرانسه هم چند ساعت پیش ویدیویی پخش کرد از هلیکوپترهای چینی که به نظر میاد در واقع بر فراز یکی از جزایر تایوانی دارن پرواز میکنند و در واقع حریم هوایی تایوان رو دارن نقض میکنند. پروازهای هوایی به چین تایپه فعلا لغو شده به خود پایتختش، به پایتخت تایوان از مثلا سئول یا خیلی از کشورهای دیگه‌ای که در مجاورت تایوان بودن مجبور شدن به خاطر این آزمایش یا راه دیگری انتخاب کنن به تایوان برسن یا کلا فعلا 2 روز بیخیال سفر کردن به تایوان بشن. تاثیر میذاره بر زندگی مردم اونجا و الان هم همونجوری که شما قبل از این قسمت برنامه دیدید، آقای جان کربی که داشت در کاخ سفید صحبت میکرد، اسپری مختلفی از سوالهای خبرنگاران رو مجبور شد باش روبرو شه در مورد چین، در مورد اینکه آیا قرار هست این کشور به عنوان یک متحد غیر ناتو برای آمریکا بخواد با آمریکا یک قرارداد یا معاهده‌ای رو امضا کنه در مورد فرستادن سلاح. و خلاصه تمام این داستان‌ها باعث شده که تنش‌های لفظی و دیپلماتیک بین مقامات آمریکایی و چینی شدت بگیره. ممنونم از تو آرش علی، خبرنگار ما از داخل کنگره آمریکا با ما. آمریکا به هر گونه تلاش یکجانبه برای تغییر وضعیت موجود در تایوان به ویژه از راه زور مخالفه. ما به چین واحد که بر اساس تعهدات و تضمین‌های مرتبطش با تایوان هدایت میشه احترام می‌ذاریم و متعهدیم. تأکید می‌کنم موضع ما در قبال تایوان تغییری نکرده. ما و کشورهای دیگه معتقدیم تشدید تنش به نفع هیچ کس نیست و میتونه عواقب ناخواسته داشته باشه. حفظ ثبات در تنگه تایوان به نفع همه کشورهای منطقه است. آنتونی بلینکن بود وزیر خارجه آمریکا که در حاشیه اجلاس آسئان صحبت می‌کرد. همونطور که بهتون گفتم وزیر خارجه چین هم که در نشست آسئان حضور داره واکنش‌های نشون داده به تحولات در جزیره تایوان. اما موضوع اصلی برنامه که پیشتر هم بهتون گفتم مربوط میشه به بحث مذاکرات هسته‌ای ایران. همونطور که بهتون گفتم خبرنگاران مختلفی در وین دارن میگن که دیپلمات‌های غربی به خصوص دیپلمات‌های اروپایی به اونها گفتن که شانس رسیدن به یک توافق هسته‌ای به نظر خیلی جدی‌تر از گذشته شده، هرچند هنوز مشکلاتی پابرجاست. اما 2 موضوع مهم دادن تضمین از سمت آمریکا برای بقا در یک برجام دوباره و همینطور حذف نام سپاه پاسداران از گروه‌های تروریستی به نظر میاد که فعلا دیگر یک مورد مناقشه بین ایران و آمریکا نیست و شاید این راه رو برای احیای برجام هموارتر بکنه. مارک فیتزپاتریک کارشناس مسائل هسته‌ای از واشنگتن دی سی به ما پیوسته. آقای فیتزپاتریک، میخواستم در مورد موضوع تایوان باهاتون حرف بزنم ولی چون تحولات در وین زیاد هست میخوام از این فرصت استفاده کنم و از تجربه شما بپرسم که فکر میکنید چقدر به رسیدن به یک توافق هسته‌ای نزدیک هستیم؟ نمیدونم در 1-2 ساعت گذشته خبرگزاری ها رو دنبال کردید یا نه، اما دیپلمات‌های غربی به خبرنگاران در وین گفتن که 2 موضوع حذف سپاه پاسداران از فهرست گروه‌های تروریستی و تضمین‌های سیاسی که ایران از دولت آمریکا میخواد به نظر میاد که حل شده هست. آیا به یک توافق هسته‌ای داریم نزدیک میشیم؟ به نظر میاد که مثبت که ایران ازشون دست کشیده در مورد سپاه پاسداران که به عنوان یک گروه تروریستی در مسئله باقی بمونه.
این با این حرکتش یک تقاضای دیگه در مورد IAEA و در واقع مسائلی که در اونجا زیر پا گذاشته مطرح میکنه. اگه این مسئله باقی بمونه و حل نشه، متاسفانه توافقی انجام نخواهد گرفت. فکر میکنید که موضوعی که آژانس بین‌المللی انرژی اتمی داره با ایران و اون روشن شدن موارد مشکوک وجود اورانیوم با منبع انسانی هست در نقاط مختلف ایران، چقدر میتونه پاشنه آشیل یک توافق احتمالی بشه؟ به نظر میرسه که این تبدیل خواهد شد به مسئله اصلی، چرا که ایالات متحده نمیتونه سازمان انرژی اتمی رو مجبور بکنه که توافقاتش مطالعاتش رو اونجا متوقف کنه. این یک سازمان بین‌المللی هست و متحده که باید تحقیق بکنه در این زمینه. هر چیزی که پیدا میکنه، چیزی که گزارش نشده، این تعهد اون هست و باید این رو انجام بده و اگر ایران ادامه بده به این درخواست، به نظر میرسه که توافقی نخواهد بود. آیا ایران این بستگی به این داره که آیا ایران توافق رو میخواد یا نه؟ اما آقای فیتزپاتریک، همین موضوع اسم سپاه پاسداران در گروه‌های تروریستی و تضمین‌های سیاسی که ایران از دولت فعلی ایالات متحده آمریکا می‌خواست، به نظر می‌آمد که موضوعات بسیار جدی هستند. برای ماه‌ها و هفته‌ها این مذاکرات رو بارها در آستانه شکست قرار دادن. فکر می‌کنید چه چیزی روی زمین در وین تغییر کرده که احتمالاً دو طرف به یک توافق نزدیک شدن؟ من واقعا نمیدونم که چه چیزی تغییر کرد. واقعا من میدونم که اتحادیه اروپا خیلی در این زمینه تلاش کرده و به سختی کار کرده که بتونه یک جایی رو پیدا بکنه، یک نقطه وسطی رو پیدا کنه که در واقع این اتحادیه اروپا بود که به یک زبانی دست پیدا کرد، به یک زبانی برای امتیاز دادن که دو طرف قضیه بتونن این رو قبول بکنن و هم که برای ایران و سپاه قابل قبول باشه و همچنین این امکان وجود داره که ایران تشخیص داده این رو که در نهایت باید این مسئله رو ازش کوتاه بیاد اگه میخواد این مسئله رو حل کنه و همچنین اونا به احتمال زیاد تشخیص دادن که این مسئله سپاه مسئله اشتباهیه. به هر حال سپاه تحت تحریم خواهد ماند در هر ترتیب. ممنونم از شما. مارک فیتزپاتریک، پژوهشگر مؤسسه بین‌المللی مطالعات استراتژیک خاورمیانه، از همینجا در واشنگتن دی سی با ما. بیننده 24 هستید با من فرداد فراساد اینجا در ایران اینترنشنال. همونطور که در اول برنامه هم بهتون گفتم، تحولات مهمی در وین آتیش در جریان هست. به نظر میاد که بعضی از دیپلمات‌های غربی معتقدند که شاید رسیدن به یک توافق هسته‌ای بین ایران و غرب حالا بیش از گذشته ممکن شده. بعضی از دیپلمات‌های غربی به خبرنگاران در اتریش گفتن که دو موضوع مهم حذف نام سپاه پاسداران از لیست گروه‌های تروریستی و همینطور تضمین‌های سیاسی که ایران از دولت آمریکا میخواد به نظر میاد که حل و فصل شده. اینجا در استودیو همکارم شاهد علوی به ما پیوسته و از دیترویت میشیگان هم امید معماریان، روزنامه‌نگار. با تو شروع میکنم. شاهد، به نظر میاد که یهو همه چی داره عوض میشه. بله، در حدی که ما الان خبر رو گرفتیم، دیپلمات ارشد اروپایی سه نکته رو گفته. البته هم گفته که ایران موافقت کرده مسئله حذف سپاه رو از پیش شرطاش برداره برای رسیدن به احیای برجام. دوم این که در واقع تضمین هایی که در پیشنویس جوزف بورل هست بپذیره، تضمین بیشتری به لحاظ سیاسی نخواد. و سوم مسئله سه مرکزی که آژانس روش مسئله داره به خاطر یافتن ذرات اورانیوم توضیح ایران نداده، اون رو هم با آژانس بعداً حل و فصل بکنه و این رو به مذاکرات گره نزنه. به این ترتیب این دیپلمات گفته که موافقت ایران با این سه موضوع عملاً مطابق هست با در پیشنویس هست و شانس بالایی هست برای اینکه در واقع توافق حاصل بشه و وزرا برای امضای توافقنامه به وین برن. این میشد از این لحاظ پیش بینیش کرد. وضعیت اقتصادی ایران به نقطه‌ای رسیده که احتمالاً حکومت به این برآورد رسیده که قابل کنترل نیست. ما میدونیم که رئیسی با شعار احیای وضع اقتصادی و کاهش تورم به عرصه اومد، اما عملاً
بعداً در این مدت دیروز هم که در واقع سالگردش بود دیدیم وضع اقتصادی به شدت بحرانی شده، هیچ امکانی برای کنترلش ندارن به خاطر اینکه منابع مالیشون بسیار محدوده. توافق کمک میکنه که دستشون باز باشه، هم برای در واقع کاهش نارضایتی در داخل به لحاظ اقتصادی، هم البته ادامه سیاست در منطقه. به این ترتیب به نظر میرسه به اون نقطه رسیده که دیگه امکانی برای مقاومت نداره. آقای معماریان، از این سه نکته‌ای که بهش اشاره شد، اسم سپاه پاسداران در فهرست گروه‌های تروریستی آمریکا، تضمین سیاسی از دولت ایالات متحده آمریکا برای حفظ برجام در دوره‌های بعدی و موارد مشکوک وجود اورانیوم در سایت‌های هسته ایران، دو تاش رو به نظر بردن خارج از مذاکرات هسته، یعنی گفتن موضوع سایت‌های مشکوک رو، موارد اورانیوم مشکوک رو ببریم در آژانس صحبت بکنیم، بحث سپاه پاسداران رو بعداً ایران و آمریکا در یک مذاکرات دیگری احتمالاً حرفش رو بزنن. موضوع تضمین سیاسی هم ایران به نظر رضایت داده، چون ظاهراً اونطوری که آقای بورل در متن اروپایی ها نوشته به یک شکلی که ما هنوز جزئیاتش رو نمیدونیم این تضمینه برقرار شده. فکر میکنید که چه شد که دو طرف به اینجا رسیدن؟ به نظر من تحلیل آقای علوی کاملا درست هستش که اون چیزی که باعث شد که ایران در واقع برگرده سر میز مذاکره این هستش که واقعیت‌های داخل ایران به دولت آقای رئیسی اجازه نمیده که بخواد همچین ریسکی بکنه و یک چنین فرصت رو از دست بده با توجه به اینکه وضع اقتصادی در کشور بسیار نابسامان هست و به هر حال چشم‌اندازی که وجود داره بسیار چشم‌انداز تیرو تاریکی برای دولت ایشون است. معمولا رئیس جمهور در سال اولشون دستاوردهایی در حوزه‌های مختلف دارن، از اقتصادی، سیاسی اینها. آقای رئیسی از جمله رئیس جمهورهایی هستش که هیچ دستاوردی در این یک سال گذشته نداشته. مسئله‌ای که وجود داره این هستش که در چارچوب مذاکرات آقای معماریان ببخشید طرفتون رو قطع می‌کنم، ولی با این قیمت فعلی نفت، با این تحریم روسیه، فروش فزاینده نفت، بالاخره این مشکل با همین فروش غیرقانونی و بازار سیاه نفت نمی‌شد آیا حلش بکنن؟ قطعا نمیشد. شما در نظر بگیرید که اگر که توافقی صورت نگیره، فشارهای آمریکا بر شرکت‌ها، بر کشورهای مختلف که به ایران از نفت ایران رو می‌خرن یا بازار دیگر محصولات ایران هستن بسیار سختگیرانه‌تر خواهد شد، اجرا خواهد کرد این تحریم‌ها رو و اون چیزی که ایران ازش استفاده می‌کنن قطعا نخواهند تونست که استفاده کنن. مسئله اصلی ایرانی هستش که از اول مشخص بود که چارچوب مذاکرات هسته‌ای چی هستش. ایران در قبال اینکه تحریم‌ها برداشته بشه از فعالیت‌های هستی خودش در واقع دست می‌کشید یا محدودش می‌کرد. این خیلی مشخص بود. اون چیزی که اتفاق افتاد این بود که مقامات جمهوری اسلامی خواستن که مسائل دیگه‌شون رو هم در واقع یک جوری جمع بزنن با این مذاکرات هستی و مثلا موضوع سپاه هم وارد این مسئله کردن که هیچ وقت موضوع سپاه در مذاکرات هسته‌ای مطرح نبود و حتی در دوره قبلی هم مقامات آمریکایی گفته بودن که برای مثلا مشکلات دیگه‌ای که غرب با ایران داره یا آمریکا با ایران داره، مثل مسئله سپاه، مثل دخالت منطقه ایران، مثل به هر حال موضوع حمایت از تروریسم و این چیزا، اینها نیازمند مذاکرات دیگه‌ای هست و در چارچوب توافق هسته‌ای مذاکرات هسته‌ای جا نمیگیره. ایران می‌خواست از این مسئله استفاده بکنه، سوء استفاده بکنه، یک سال توسعه کشور، منابع اقتصادی کشور رو هدر داد، فرصت‌های اقتصادی رو هدر داد و در واقع بعد از یک سال دارن برمیگردن همون جایی که قبلا بودن و به خاطر اینکه به هیچ عنوان موضوع سپاه نمیتونست جا بگیره و وقتی که ایرانی مسئله مطرح کرد، خود شما در برنامه‌تون بارها بهش اشاره کردین، یک اجماع خیلی بزرگی رو در واشنگتن در پایتخت‌های دیگه ایجاد کرد بر علیه سپاه پاسداران، بر علیه اینکه دولت آمریکا بخواد که یه وقت احیانا چشمشو ببنده به اینکه سپاه پاسداران از لیست سازمان تروریستی خارج شه. بنابراین اون چیزی که کرد کاملا یعنی ترفندی که داشت یا ابتکار عملی که خواست دولت آقای رئیسی به خرج بده که مثلا متفاوت باشه با مذاکرات دولت قبلی، این نه تنها شکست خود مجبور شدن که بعد از یک سال، بیشتر از یک سال عقب نشینی کنن و الان برگردن به همون جایی که قبلا بودن. ببینید موضوعی که در مورد آژانس هست، همیشه مسائل مربوط به آژانس هست. هیچ وقت قرار نبوده که موضوعاتی که مربوط به مراکز هسته ایران هست رو در توافق هسته‌ای حل بکنن. این مسئله هستش که مقامات ایرانی مطرح کردن و طرف‌های غربی آمریکا بهش گفتن که شما نمیتونید، این توافق سیاسی است بین آمریکا و چند کشور دیگه ایران، شما باید مسائلتون در خصوص جایی که اورانیوم ما پیدا کردیم و بریم به آژانس توضیح بدیم و ما میتونیم توافق بکنیم و در نهایت آژانس با شما به یه جایی برسه که باز تحریم‌ها برگرده. بنابراین توافق میتونست ناپایدار باشه. بنابراین در هر سه زاویه‌ای که ایران در واقع اصرار کرده میشه گفتش که عقب نشینی کرده و اگر که این خبرها درست باشه و ایران قرار باشه که در واقع
مذاکرات به نتیجه برسه، به نظر میرسه که اگر بخواد به نتیجه برسه بعد از این سه تا موضوع در واقع عقب نشینی کرده باشه ایران. بازم برای بیننده هایی که تازه به ما پیوستن نمیخوایم بپریم و بگیم که توافقی صورت خواهد گرفت، اما آن چیزی که دیپلمات‌های غربی الان دارن به خبرنگاران میگن این هستش که بسیار نزدیک شدن با توجه به اینکه دو تا موضوع مهم به نظر میاد که حل و فصل شده. میخوام این ازت بپرسم شاید چقدر فکر میکنی که اتفاقا شاید جمهوری اسلامی از همون اول هم میخواست وارد یک توافق بشه، اما به مرگ گرفت تا به تب رضایت بده و حالا که نتونست بالاخره سپاه پاسداران رو حذف بکنه برگشتن به همون جایی که فکر می‌کردن که حداقل توافقی است که میتونن بگیرن. در واقع در چارچوب یک منطقی که میگه به جمهوری اسلامی تسلیم زور نمیشه مگر اینکه خیلی پرزور باشه. با این منطق عملا حرکت و رفتار کردن. بله، جمهوری اسلامی از روز اول هم میدونست در نهایت برای اینکه وارد بازار جهانی بشه، بتونه مسائل داخلیش رو حل بکنه و در این حال میدونه همزمان با سرکوب گسترده داخلی نمیتونه به جهان هم چنگ و دندون نشون بده. اونام که دغدغه‌شون حقوق بشر نیست. می‌خواست اتفاق بیفته، اما تمام تلاش رو کرد تا لحظه‌ای که میتونه مقاومت بکنه برای اینکه بیشترین امتیاز رو بگیره. به نظر هم میرسه در نهایت پیشنویس جوزف بورل ما البته ندیدیم این رو، اما میشه حد زد چیزهایی رو داره که مثلا در پیشنویس‌های قبلی وجود نداشته و ایران میتونه این به عنوان یک امتیاز در نظر بگیره. برای همین گفتیم بهترین متنی است. بله، عملاً مواردی رو که ایران خواسته، حالا بعداً اگر به توافق برسن امضا بشه طبعاً منتشر خواهد میشه، روش صحبت کرد. مواردی رو داشته که ایران بهش رسیده، میتونه به پیروزی در داخل روش مانور بده، اما به این معنا نخواد در داخل ایران بدون مشکل خواهند موند. ممنونم از تو شاهد علوی، همکارم اینجا در استودیو با ما، و از دیترویت میشیگان امید معماریان روزنامه‌نگار. قبل از پایان برنامه یک خبر فوری دیگر هم داریم که بهتون اطلاع بدم. اخباری از حمله به سفارت آذربایجان در لندن منتشر شده. پلیس منطقه کنزینگتون و چلسی لندن دقایق پیش از بازداشت 8 مظنون به دلیل ورود به بخشی از ساختمان سفارت جمهوری آذربایجان در بریتانیا خبر داده. در تصاویری که در شبکه‌های اجتماعی منتشر شده، گروهی 20 الی 30 نفره ساعتی پیش با پرچم‌های یا حسین مقابل سفارت جمهوری آذربایجان در لندن تجمع کردند و در جریان این تجمع چند نفر با استفاده از نردبان وارد بالکن سفارت شدند و روی پنجره‌های سفارت شعارهای لبیک یا حسین نوشتند. در روزهای گذشته در یکی از روستاهای نزدیک باکو، پایتخت آذربایجان، زنی بر روی دیوارهای خانه‌اش شعار لبیک یا حسین نوشته بود که گفته میشه پلیس محلی از او خواسته این شعارها رو پاک کنه. ویدیوهای منتشر شده از این دیوار انعکاس گسترده‌ای در شبکه‌های اجتماعی داشته و به نظر میرسه تجمع امروز در منطقه کنزینگتون لندن و ورود به بخشی از ساختمان سفارت آذربایجان هم احتمالاً در حمایت از این زن انجام شده که تصاویرش رو الان می‌بینید. آنچه می‌بینید تصاویر سفارت جمهوری آذربایجان هست در مرکز لندن، منطقه کنزینگتون و چلسی. همطور که می‌بینید تعدادی از افراد با پرچم‌های یا حسین به این سفارت یورش بردن. ممنون از همراهیتون با 24 امشب. برنامه رو با تصاویر زنده از کاخ سفید اینجا در واشنگتن به پایان می‌بریم.